ما تنها یه اسم رو نقشه نیستیم، ما یه تاریخیم که یه خون، یه نام. ما نمردیم، ما زنده ایم، ما ایستاده ایم. شماهایی که ریشه ما رو فراموش کردید، بشنوید. ما یه بینندگان عزیز شبکه 7، من علی مهربانی خوشحالم که با برنامه دیگر مهمون خانه شما هستیم. امشب سه‌شنبه 12 خرداد با همدیگه میخوایم با مهمانان بسیار عزیز و گرانقدری که داریم صحبت کنیم در مورد اینکه توافقی که احتمالاً انجام میشه یا شاید هم انجام نشه، قابل پیش بینی نیست شرایط کنونی و شرایطی که ما توش گیر کردیم، ما مردم ایران به واسطه تصمیماتی که جمهوری اسلامی برای خودش و برای ما داره در واقع انجام میده. صحبتی که این روزها مطرح هست و به خصوص ما دیروز تو خبرها سرتیتر خبرها بود و داشتیم میدیدیم این بودش که ایران پافشاری عجیبی انجام میده به بردن آتش بس و گنجوندن در واقع این قسمت از موضوع که توی توافق احتمالی باشه، باید آتش بس بین اسرائیل و لبنان هم باشه. قابل فهم شاید تا یه حدودی باشه وقتی میان سرکوب میکنن، قتل عام میکنن، دریای خون را میندازن برای حفظ نظامشونه، از ترسشونه، از سر استیصالشونه، اما اینکه چرا تا این حد پافشاری میکنن برای این حزب‌های و این گروهک‌های تروریستی که خودشون با پول مردم ایران، با پول نفت، گاز ما به اینجا رسوندنش و یه تل خاکستر ازش مونده، چیز زیادی ازش نمونده، به خصوص بعد 7 اکتبر، اما حاضرن وارد جنگی بشن کمتر از 1 سال، در واقع تو یک بازه 1 ساله برای 3مین بار ایران و ملت ایران رو وارد جنگ بکنن، فقط به خاطر لبنان و حزب الله و حتی یه سری از اینا، حالا حشد و شعبی و اینا رو کاری نداریم، یه سری هم که اصلا به خودش پشت کردن. تو همین راستا من نمیخوام خیلی در موردش الان صحبت کنم، دوست دارم با 2 مهمان عزیزی که مهمان برنامه ما هستن و لطف کردن تشریف آوردن صحبت کنیم و برنامه امشب رو جلو ببریم. من آقایان رو خدمتتون معرفی میکنم. جناب آقای بابک بهزادی به عنوان کارآفرین، کنشگر سیاسی و فعال مدنی و آقای توماج آریان، ایشون هم پژوهشگر و فعال سیاسی هستن که لطف کردن تو برنامه امشب حضور پیدا کردن. آقایان خوش اومدید. زنده باشید. خب من با اجازهتون شروع میکنم سوالمو با شما آقای بهزادی عزیز. اینکه موضوعی که ما انتخاب کردیم
حالا من یه توضیح اولیه خیلی مختصری دادم و دوست داریم از شما بشنویم. اما سوالم اینجوری، ما داشتم قبل اینکه بیام تو برنامه، دیروز بود، داشتم خبرها رو که میخوندم، محمد مخبر، خب دستیار مجتبی خامنه‌ای، حالا اگه زنده باشه یا حضور داشته باشه و هوش مصنوعی نباشه، در دیدار با نماینده حزب الله گفته بود هر گونه آتش بس و ما بدون اینکه آتش بس یا توافق در نظر گرفتن لبنان، حزب الله و سایر جبهه‌های مقاومت فاقد موضوعیت هستش و گفته بود که ما اگه قرار باشه دیل به اصطلاح توافقی هم با آمریکا بکنیم، حتما هوای شما رو داریم، شما رو توش میگنجونیم و جنگتون، اون تبادل آتشی که همچنان برخلاف اخبار پابرجا هستش بین اسرائیل و حزب الله، باید متوقف بشه. اصلا من میخوام از شما اول بپرسم به چه دلیل اینا چرا دارن انقدر پافشاری میکنن؟ چه منفعتی دارن؟ چه سودی توش دارن؟ تا بعد بحث رو با آقای آریان عزیزم ادامه بدیم. از ادب دارم خدمت شما مخاطبین برنامه، دستن در کارن. ببینید، برگردیم نزدیک به 20 سال پیش، از 20 سال پیش شروع کردن این دایره‌های آتش رو دور اسرائیل ایجاد کردن، هلال به اصطلاح شیعه میگفتن و اونا هم ریتالییت کردن. سیاست خارجی آمریکا جمهوری اسلامی شکست خورد و جنگو به ما رسوند به امروز که رسیدیم. ولی باید به موقعیت امروز نگاه کرد. خب مسلما اسرائیل تونست بیشتر به اصطلاح نیابتی‌ها رو از بین ببره، ولی هنوز تهمونده های آن وجود داره. چند دلیل داره. خب تو وقتی شما در جنگ هستید، اگه خودتون بذاری جای جمهوری اسلامی در جنگ هستید، حتی تهمونده های اونا رو میخوای نگه داری، چون برای ایران که مردم ایران که اهمیتی قائل نیست جمهوری اسلامی، اینا رو به عنوان اهرم فشار استفاده میکنه، حالا توی مبارزه یا توی جنگ یا در به اصطلاح تفاهم نامه‌ای که میخواد امضا بکنه، مذاکرات. این از یک سو. دو، این که اگر با آمریکا هم کنار بیاد، میخواد بدون آمریکا میتونه کنترل کنه به اصطلاح اسرائیل رو. بله، که چقدر کنترل داره روی اسرائیل و نتانیاهو. منافع آمریکا و اسرائیل خیلی جاها یکی هست، ولی خیلی جاها هم جدا میشه. در کلیتش مسلما دنبال ثبات میگرده. الان اکنون که داریم در موردش صحبت میکنیم، هم آمریکا هم جمهوری اسلامی نمیخوان ادامه بدن جنگو، اگه بتونن به تفاهم برسن. اینجاست که اون مذاکرات میاد، حداقل ادامه جنگ به ضررشون. از سوی دیگر خب اسرائیل موجودیت جمهوری اسلامی رو خطر بزرگ برای خودش میبینه و میخواد تا آخرش بره. اینجاست که اون کنترل به بازی میاد. این که جمهوری اسلامی از استفاده میکنه از مردم ایران، موقعیت ایران، دقیقاً درسته، اما در همین موقعیتی که الان هستیم ناچار دفاع کنه از تمامیت ارضی، به خاطر اینکه شما از هشت‌الشعبی رو دیدید که استفاده کردن برای سرکوب کردها و صحبتی بود در آکسیوس که قرار بود کردها به عنوان بوتس آن گراوند همگام با مجاهدین مثل این که میخواستن وارد بشن، که اردوغان اجازه نداد. به آمریکا گفت که این باعث بی‌ثباتی میشه. اگر نگاه کنید دلیل ورود آمریکا از بین بردن بی‌ثباتی بود. اگه اینو به عنوان اصل موضوع نگاه کنیم، موقعیت نگاه به ناحیه و اتفاقاتی که داره میفته، منافع ملی از هر سو که نگاه کنید کمی جدا میشه. بله، من با حرف شما کامل موافق هستم که یکی از اهدافی که آمریکا داشت در واقع از بین بردن بی‌ثباتی در منطقه بود. حالا ما خب میتونیم این ایراد و این خورده رو بگیریم که شاید خیلی واضح نبود هدفهایی که از شروع جنگ شخص ترامپ داشتش و شاید به اون نتونست برسه، ولی این قطعا یکیش بود. حالا من میخوام در راستای سوال شما یه جور دیگه همین سوالو از آقای آریان عزیز بپرسم.
جناب توماجاریان، ببینید من کاملا قابل درک، همونطور که آقای بهزادی گفتن، برای سالها علی خامنه‌ای، شخص علی خامنه‌ای و سپاه پاسداران تلاش کرد جنگو به خارج از مرزهای ایران با اسرائیل حالا یا پایگاه نظامی آمریکا بکشونه و در این شکست خورد. جنگ به داخل ایران کشیده شد، بسیاری از فرماندهان ترور شدن و محور مقاومت هم آسیب زیادی دید. خب ما دیدیم محور مقاومت مثلا حماس اصلا بیانیه میده که محکوم میکنه حملات سپاه پاسداران رو به یک سری از کشورهای در واقع حاضر در منطقه که عرب زبان هستن، یا به اصطلاح حوثیای یمن هم اصلا توی این جنگ اخیر آنچنان و شاید اصلا کاربرد نظامی و عملی رو نداشتن برای جمهوری اسلامی. و خب بسیاری از این افرادم که فرماندهاشون کشته شدن، به ضعیفترین حالت خودش رسیده این محور مقاومت. من کامل درک میکنم که جمهوری اسلامی این ایدئولوژی رو داشته و با شکستم باش روبرو شده. به هر حال اینا دارن تجزیه تحلیل میکنن و فقط نمیتونیم بگیم کورکورانه دارن تصمیم میگیرن. اما سوالی که برای من هست و از شما میخوام بپرسم، خب اینا که دارن میبینن با این شکست روبروه، چرا نمیان یک پلن جدید، یک برنامه جدید رو همون مصرانه موندن؟ یعنی الان هدفشون اینه محور مقاومت مثلا حزب الله رو دوباره بتونن بهش یه جانی ببخشن، بتونن تحریما رو بشکنن، یه پولهایی رو دریافت کنن و دوباره اینا رو بازسازی کنن. اصلا به این فکر نمیافتن که باید یک ایدئولوژی جدید رو جایگزین بکنن و این شکست خورده است؟ مگه رهبران خودشون رو از دست ندادن تو این راستا؟ بله، با درود به شما جناب مهربانی و میهمان محترم برنامه جناب بهزادی. ببینید ایدئولوژی ها معمولا به همین شکل عمل میکنن، یعنی اینکه تغییراتی درشون ایجاد نمیشه. اگر ما به ایدئولوژی مارکسیستی شوروی هم نگاه کنیم میبینیم که همین اتفاقات درش افتاد و این مشکلات باعث فروپاشی این اتحاد جماهیر شوروی شد. یک کتابی من میخواندم در مورد شوروی و میگفتش که چون در زمان بعد از لنین استالین آمد و تروتسکی حذف شد و از شوروی فرار کرد، این کتاب توضیح میده که اگر تروتسکی به جای استالین می آمد تقریباً 90% 95% کارهایی که استالین انجام میداد رو اونم انجام میداد. این نتیجه گیری رو من انجام میدم که جمهوری اسلامی هم توان تغییر ایدئولوژی خودش رو نداره، چون 47 ساله بر اساس اسرائیل ستیزی عمل کرده. وقتی که ایدئولوژی جمهوری اسلامی از ابتدا بر اساس محاصره اسرائیل طراحی شده و اینکه یک روزی ما باید اسرائیل رو نابود کنیم، تمام اهدافش و منابع مالیش میره به اون سمت که به اون هدف خودش برسه. برای همین جمهوری اسلامی از ایدئولوژی خودش دست نکشیده و همچنان اعتقاد داره که باید اسرائیل نابود بشه. برای همین این گروه‌های نیابتی رو لازم داره برای اون رویای نهایی خودش. برای همین نمیتونه از اینو دست بکشه متاسفانه. بله، من با نظرتون خب با تحلیلتون موافق هستم. ما دیدیم بعد از حذف علی خامنه‌ای به عنوان رئیس حکومت نه تنها بهتر نشد، حتی افراد تندروتری شاید رأس نظام اومدن و فرقی نداره. همینجاست که ما میبینیم اصلاح طلب ترین فرد جمهوری اسلامی وقتی که پای حفظ نظام میرسه، پای حفظ اون ایدئولوژی میرسه، در واقع تبدیل به ستمگرترین فرد میشه، سرکوبگرترین شخص میشه. حالا خب بذارید من بحث رو با شما ادامه بدم و بعد برگردم سال بعدیمو با جناب بهزادی عزیز داشته باشم. خب جمهوری اسلامی الان خودش میدونه درگیر مشکلات داخلی زیادیه. من از این دید نمیخوام نگاه کنم که دلسوز یا نگران مردم باشه، اما میدونه این در واقع ممکنه بستری رو فراهم کنه که قطعا اینطور خواهد بود، دوباره اعتراضات داخلی مثل یک آتیش زیر خاکستر فوران کنه و شکل بگیره و میدونه توانایی سرکوبش هم بسیار کمتر از قبل هستش. بسیار ریزش هایی بوده، ترس در افراد هستش و مردمی که داغ دیده هستن، مردمی که خشمگین هستن و شجاعتشون حتی بیشتر از قبل هم شده، برخلاف باور جمهوری اسلامی بعد اون 18 و 19 فاجعه‌ای که خیابانی که رقم زد. خب این من بعضی وقتا میگم این فرمانده سپاه
برای حفظ بقای خودشون چطور در نظر نمیگیرن که الان اولویت اینا بر اساس لبنانه؟ یعنی اولویتشون آتش بس و خارج کردن حزب الله از زیر حملات شدید اسرائیل هستش. به این موضوع فکر نمی‌کنن که این شرایط داخلی ممکنه خیلی نزدیک یه اتفاقاتی رقم بخوره که اتفاقا باعث سقوطشون بشه؟ اولویت بندیشون بر چه اساسه؟ خب مگه نمیگن دشمن اصلی ما مردم هستن؟ حالا اگه نگنم رفتارشون اینو نشون داده توی سالهای گذشته دیگه. این برای دو تا چهار تایی در نمیاد. شما اینو نشد از همون ایدئولوژی میدونید یا اینکه انقدر از جنبه‌های مختلف خودشون با تصمیماتشون مشکلات رو برای خودشون به وجود آوردن که قادر به حل چندتاش با هم نیستن؟ ببینید در مورد لبنان یک مسئله ای هستش. ببینید تا قبل از جنگ 39 روزه بین ایران و امریکا و اسرائیل وضعیت لبنان آرام بود. لبنان به خاطر حزب الله لبنان به خاطر جمهوری اسلامی وارد جنگ شد و الان جمهوری اسلامی اگر پشت لبنان رو خالی کنه، یعنی پشت حزب الله لبنان رو خالی کنه، این شایبه در دیگر گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی پیش میاد که جمهوری اسلامی به هر روی یک روز ما رو میفروشه. برای همین اینها به هیچ عنوان از پشت حزب الله لبنان عقب نمی نشینند، به خاطر اینکه این شایبه در دیگر گروه ها تقویت میشه. بله. لبنان الان حزب الله لبنان گره خورده با جمهوری اسلامی و جمهوری اسلامی به هیچ عنوان از داستان حزب الله کوتاه نمیاد. ببینید وقتی شما ایدئولوژیک فکر میکنید دیگر به دنیا فقط رنگ سیاه و سفید رو میبینید و دیگر رنگ ها رو نگاه نمی کنید. جمهوری اسلامی چون ایدئولوژیکه و هدفش به دست آوردن ام‌القرایی جهان اسلام و نابودی اسرائیل هستش، براش مهم نیست که ملت ایران در چه وضعیتی قرار دارن. شما اشاره کردین به این گرانی های وحشتناک. بله. این ادامه این روند باعث فروپاشی اقتصادی کشور ایران خواهد شد. ما می‌بینیم در 3-4 روز گذشته جمهوری اسلامی شروع کرده به دوباره موشک پراکنی به کشورهای منطقه. این ناشی از این میشه که تحریم‌های امریکا داره جواب میده. جمهوری اسلامی میدونه که اگه 2 ماه دیگه این تحریم‌ها ادامه پیدا کنه، این محاصره دریایی، اقتصاد ایران با فروپاشی مواجه میشه و به شدت اوضاع خراب میشه. جمهوری اسلامی الان هدفش این هستش که یک جنگ دوباره‌ای رو در منطقه آغاز کنه و داره این کار رو انجام میده. حمله به کویت، حمله به امارات، داره این حملات کوتاه رو انجام میده که یک بار امریکا شدیداً باش برخورد کنه و جنگ آغاز بشه و از این بحران نجات پیدا کنه. بله. جمهوری اسلامی در 2-3 ماه آینده با بحران وحشتناکی طرف خواهد شد و اصلا قابل پیش بینی نیست که ملت ایران در اون زمان چه عکس العمل نشون بدن. بله. من بچه‌ها پشت سر میخوام تصویر رو ستایی نشون بدن هر سه ما رو، چون صحبت‌ها کامل به هم مرتبطه. جناب بهزادی، از صحبت‌های آقای آریان خب این برداشت رو داریم می‌کنیم که اتفاقا هم افتاده، تحلیل درستیه، ما داریم می‌بینیم که تکرار موشک پراکنی که جمهوری اسلامی داره انجام میده، میخواد جنگ رو به اصطلاح آغاز کنه تحت فشاری که هست. من سوالم از شما اینه، خب اگه تهران همچنان تاکید کنه، مصرانه پافشاری کنه که از محور مقاومت به خصوص حزب الله حمایت کنه و حالا الان اسرائیل به حرف ترامپ و آمریکا گوش داد و متوقف کرد حملاتشو، اما تو همین آتش‌بازی که از دیروز ترامپ گفته شده من انجام دادم، ما دیدیم دیشب و امروز حملات حزب الله ادامه داشته به صورت پهپادی به شمال اسرائیل و داخل اسرائیل فشار بسیار زیادی هستش علیه نتانیاهو و میدونیم انتخابات در واقع نخست وزیری اسرائیل هم در پیش هستش. آیا اسرائیل میتونه اینو ادامه بده، به حرف آمریکا گوش بده و صدای داخل خودش و سیاستمداران خودش رو نادیده بگیره و اگه چنین چیزی باشه اسرائیل بخواد بذاره کنار و به حفظ منافع خودش اقدام عملی رو انجام بده، ما میتونیم بگیم وارد یک چرخش تنش دائمی داخل خاورمیانه شدیم؟ ببینید، چرخش دائمی تنش خواهد بود، شکی در این نیست. گفتم منافع رو باید جدا کرده از هم دیگر. این که رأساً
اسرائیل ممکنه حرکتی بکنه به همین دلیل بود که جمهوری اسلامی میخواست تست کنه آمریکا رو چقدر کنترل داره. 3 بار در طول این مدت اسرائیل تونست کاری انجام بده، حملاتی انجام بده بدون هماهنگی با آمریکا. یکی رفاه بود، وارد شدن، یکی کشتن حسن نصرالله بود، یکی پیجرها بود. بر این اساس این تیت فور تد بود، یعنی جمهوری اسلامی داره تستش میکنه که هر سه موفقیت آمیز بود. بله شکی درش نیست. شما در موفقیت نظامی آمریکا و به اصطلاح اسرائیل شک نمیتونید بکنید. بسیار قوی هستن. اما ببینید جمهوری اسلامی تنها کاری که میتونه بکنه ایجاد ناامنی اطراف و اینجاست که فشار میاره. شما فرمودید در مورد تحریم ها، این سیاست کلان آمریکاست که بتونه تحریم ها رو بیشتر کنه و از سوی دیگر جمهوری اسلامی در برابر اون ثباتی که میخواد حالا آمریکا ایجاد بکنه، بی ثباتی میخواد ایجاد بکنه. وظیفه جمهوری اسلامی این است و اینجاست که میریم توی اون کنترل زمان، کدوم یکی زودتر پلک میزنه. در این راستا شما میبینید جمهوری اسلامی حرکت انتحاری کرده ولی نمیخواد ادامهش بده. ببینید شما وقتی که میبندید به اصطلاح تنگه هرمز رو، 90% ایمپورت و اکسپورت ایران از اونجا میاد. یعنی میگه من حاضرم خودم رو بکشم از نظر اقتصادی و دیوانم میتونم این کار بکنم و کل ناحیه رو به خطر بندازم. شما چقدر میتونید انتحاری برخورد کنید؟ یعنی تا این حد. خب اینجا شما میبینید که جمهوری اسلامی داره اقتصاد دنیا رو به خطر میندازه که فشار وارد با آمریکا بکنه. به همین دلیله که هر دو طرف الان من میبینم که میخوان با هم به یک تفاهمی برسن، ولی بین اینا شکاف زیاد هست. حداقل تفاهمی که میتونن برسن که فعلا با آتش بس برسن. اگه نوتیس کرده باشید، دیده باشید که آقای ترامپ هم صحبتایی که کرد دوباره برگشت به همون اصول اول. اصل موضوع اتمیه. اگر بتونن این موضوع حل کنن، بقیه‌شو شاید بتونن راحت‌تر. اون البته قسم تکنیکالش طول میکشه، ولی اصل موضوع اینجاست. از سوی دیگر اسرائیل، جمهوری اسلامی خب همینجا جناب بهزادی اجازه بدید، ببخشید صحبتتون رو قطع میکنم. همینجا من یه سوال پیش میاد که یعنی شما به این باور دارید که آمریکا، خب مشخصه که تهران محور اصلی در واقع برای انجام توافق و برنامه هسته‌ای قرار داده، اگه توافق قرار بگیره اسرائیل میپذیره که فقط منوط به برنامه هسته‌ای بشه، اجازه میده یا نه دوباره یک عملیاتی همونطور که خودتون گفتید مثل پیجرها، مثل کشتن نصرالله رو انجام میده؟ چون اسرائیل کسیه که الان داره این خطر رو نزدیک مرزهای خودش و به داخل مرزهای خودش حس میکنه. این سوال $1,000,000 شما داره میکنه از این تفاهم. دقیقا همین هم هست. جمهوری اسلامی دیگه نمیخواد، ببین اگر بخواد وارد یک تفاهمی بشه میخواد مطمئن بشه که رئیس جمهور بعدی یا شخص دیگری و چقدر کنترل داره میتونه اینو به سال سازمان ملل هست هر طوری به هر نوعی. از سوی دیگر آمریکا هم اگر با تفاهمی بکنه میخواد مطمئن بشه. دیدید که دوباره فرستاد به اصطلاح تفاهم نامه رو، گفت که اگه شما حتی بمب اتمی هم نسازید یا انریچمنت هم انجام ندید، آیا بمب خواهید خرید از کشورهای روگ به اصطلاح؟ خب ببینید اینا همه نگرانی هست. بله. فعلا در این مقطع زمانی ما داریم میبینیم که هر دو طرف، آمریکا فشار اقتصادی رو داره مثل آناکوندا، فشار اقتصادی شدید رو داره روی جمهوری اسلامی و ایران، ولی نمیخواد جنگ رو شروع کنه چون به بی‌ثباتی ایجاد میشه. بله. هنوز ما چین و روسیه رو وارد این معادله به طور مستقیم نکردیم. درسته. مرسی. جناب آریان عزیز، حالا یه سوال من اینجا برام پیش میاد که اساساً جمهوری اسلامی توانایی همزمان این دوتا کار رو با هم داره. چه کاری؟ یک، سرکوب مردم داخل، حالا به هر روشی که ما باش کامل آشنا هستیم، و دومی این که حمایت مصرانه از محور مقاومت و حزب الله. اصلا بنیه جمهوری اسلامی، شرایط جمهوری اسلامی این اجازه رو الان میده. حالا از هر نظر، از هر جبهه‌ای بخوایم الماناشو در نظر بگیریم، آیا میتونه اینو ادامه بده؟ ببینید
در مواقع ضروری همین نیابتی ها به کمک جمهوری اسلامی آمدند. شما تصور کنید که هشت‌الشعبی در وسط جنگ آمد و شروع کرد به راهپیمایی خیابانی در داخل ایران. همینطور حزب الله لبنان توانایی رو داره که هزاران نفر رو برای سرکوب اعتراضات داخلی در ایران بفرسته و همینطور فاطمیون به افغانستان. برای همین خب جمهوری اسلامی برای اون روزش هم برنامه‌ریزی کرده که از این گروه ها برای سرکوب داخلی استفاده کنه. ولی معادلات همیشه به نفع جمهوری اسلامی نیست. این محاصره دریایی به شدت ذهن جمهوری اسلامی رو پریشان کرده. روز به روز بیپولی داره جمهوری اسلامی رو اذیت میکنه، تورم داخلی داره بیداد میکنه در داخل و همینطور این فشارها اگه ادامه پیدا بکنه اوضاع به شدت از کنترل خارج خواهد شد. به نظر من الان ترامپ داره میبینه که این محاصره دریایی جواب داده، برای همین فکر میکنم که در یکی دو ماه آینده تاکیدش باشه بر همین داستان ادامه محاصره دریایی، چون گلوی جمهوری اسلامی به شدت داره فشار میده. برای همین البته در نهایت ترامپ امیدوار هستش که این فشارها باعث بشه جمهوری اسلامی بیاد قرارداد ببنده و سلاح هسته‌ای خودش رو تحویل بده. هدف ترامپ این هستش، ولی ما امیدوار هستیم که اسرائیل این بازی رو به هم بزنه. ببینید این در دیروز و 2 روز پیش به شدت نتانیاهو و ترامپ با هم تنش داشتن بر سر موضوع لبنان. بسیار بسیار ترامپ فشار داره میاره به نتانیاهو در داخل اسرائیل بسیار بسیار محبوبیتش کاسته شده و اگر همینطور ادامه پیدا بکنه ممکنه انتخابات رو هم ببازه. اوضاع اسرائیل هم با توجه به این داستان ها ناآرام هستش، البته اوضاع سیاسیش. برای همین اگر که اسرائیل بخواد از این باطلاق آزاد بشه، نتانیاهو به راهی جز استعفا و کنار رفتن از قدرت نداره تا نفر بعدی بیاد و بتونه این داستان لبنان رو و داستان جمهوری اسلامی رو حل کنه. امروز هم نتانیاهو تاکید کرد که هدف ما براندازی نظام جمهوری اسلامی است. برای همین من فکر نمی‌کنم که اسرائیل از این داستان کوتاه بیاد. اگر به صورت کوتاه مدت بخواد سکوت کنه، ولی در میان مدت سکوت نخواهد کرد. جنبندی صحبت‌های شما رو جناب آریان من میخوام انجام بدم. ما اینطور برداشت میکنیم که جمهوری اسلامی به ایران نیاز داره برای تأمین محور مقاومت و در واقع به محور مقاومت نیاز داره برای تداوم حکومتش بر ایران. خب اینو کاملا قابل درکه و شما پیشبینی خودتون هم تو 1-2 ماه گذشته گفتید، اما سوال آخرم میخوام از شما انجام بدم جناب بهزادی، این که شما شرایط رو چطور پیش بینی میکنید با این شرایطی که تو منطقه است؟ من میدونم منصفانه باشیم، آدم میتونه اینجا تحلیل بکنه، تجزیه تحلیل بکنه، همونطور که جناب آریان گفتم مثلا تو 2 روز گذشته تنش‌هایی بوده. خب ما قبل جنگ 12 روزه هم به تمام در واقع تو تمام شبکه‌های خبری و روزنامه‌ها این خبر اومد که ترامپ و نتانیاهو با هم تنش بسیار زیادی گرفتن، حتی با هم بحثشون شده، اما دیدیم که یک بازی سیاسی بود که حواس‌ها رو پرت کنن تا بتونن بهتر اون هدفی که داشتن انجام بدن. حالا من نمیگم این هست یا نیست، فقط دارم چیزی که هست رو بیان میکنم. شما شرایط چطور در آینده خواهید دید؟ تا اونجایی که من میبینم تلاش اینه که جنگ پایان پیدا کنه و ببینید جمهوری اسلامی دستی کمش نگیرید. ما فکر کنم بعد از 96 ساعت اول نشون داده شد که جمهوری اسلامی نه تنها از بین نمیره که سرکوب شدیدتر شد، منسجمتر شد برای سرکار موندن و موشکاش به همه جا انداخت و ناحیه رو به هم ریخت و همون قولی داده بود که گفته بود انجام داد. اینجا بود که آمریکا یک کمی با اینکه ببین مثلا گرفتن تنگه هرمز، کنترل کردنش یه چیزی، امنیتش چیز دیگری است. امنیت رو با 2 موشک میتونه به هم بزنه جمهوری اسلامی و گلوبال اکانومی رو به خطر میندازه. بر این اساس و نگاه آمریکا نگاه بزرگتر از اون هست که به اصطلاح اسرائیل داره یا نتانیاهو داره، به خاطری که اون هنوز نگرانی که گلوبال اکانومی و ثباتی که در ناحیه میتونه جهان در حقیقت ایجاد کنه
و اون به خطر افتاد. 25% انرژی از وجود رد میشه. کنترل ترامپ بر اسرائیل و نتانیاهو بسیار مهمه. من فکر نمی کنم نتانیاهو بتونه، اولا جمهوری اسلامی که نمیتونه، مگر اینکه آدم بیارن روی آدم بوتس آن گراوند بذارن، یعنی سرباز وارد کنن، نیروی زمینی. کسی وارد الان سعی کردن از طریق کردها و به اصطلاح که اونم داستانهای خودشو داره و شرایط خودش اصلا که نتونه. خب برای همین جمهوری اسلامی از هشت‌الشعبی استفاده کرد که بزنه کردستان، اقلیم کردستان رو. بله. از سوی دیگر 3 جزیره ایران بود که به اصطلاح امارات میخواست کلیم کرده بود و میخواستن وارد بشن و باز برای همین موشک‌های بیشتری فرستاد. جمهوری اسلامی از اینجوری که از نظر تحلیل ها تا سرباز وارد نشه، من فکر نمی کنم دولت عوض بشه فعلا. اگر فروپاشی بشه، به فروپاشی با براندازی فرق میکنه. بله. یعنی نظام از درون. بله یه دولت ناکارا داشته باشه، قسمتیش داشته باشه. اینجاست که اون پیام اول شما که ایران ارث پدر ماست، ما اولویت ها رو باید تشخیص بدیم. اگر قرار باشه جمهوری اسلامی بره و ایران تجزیه بشه یا قسمتی ازش بره، اینجاست که شما باید اون نگرش خودتون داشته باشه که آیا ما حاضرین بچه رو با قنداق بندازیم بیرون. ولی اینکه رقم خورده که در آینده جمهوری اسلامی هم ضعیفتر شده، الان نشون میده که ما سر کار هستیم، ولی دریای خون بین مردم و جمهوری اسلامی هست. من فکر نمی کنم اینا به توانایی داشته باشن هر 6 ماه 8 ماه 1 سالی با این وضع اقتصادی و مقدار خونی که هست بین مردم و جمهوری اسلامی. سوم این که شما صداهایی هم از قبل میشنیدید. یادتون باشه یه زمانی بود دوران حتی رفسنجانی میگفت که آقا این مرگ بر آمریکا، مرگ بر اسرائیل بذارید کنار. آیا چنین روزنه‌هایی باز خواهد شد بعد از این که بگن ما بر سر کار هستیم؟ آیا بازنگری خواهند کرد؟ 2 صدای مختلف است. یا همون اصولگرایان خواهند موند و همین روش رو پیش ببرن؟ مسلماً اسرائیل یا حتی آمریکا ممکن ناچار بشه وارد بشه و جامعه هم فقیرتر بشه. بله کاملا قابل درک. من احساس می‌کنم یعنی مشخص جمهوری اسلامی توی این شطرنج سیاستی که خودش آغازگرش بوده توی لوپی افتاده تو منطقه که هی داره براش تکرار میشه و توانایی این تکراره براش هم نیستش و مهمترین مهره این شطرنج ما مردم ایران هستیم که شاید توی صحبت‌های سیاستمدارها اسمی از ما برده فعلا نشه یا صحبتی نشه، اما همه اینا حل بشه بزرگترین سال جمهوری اسلامی با مردم میخواد چیکار کنه. جنگ تموم شه، آسمانش که حالا دست خودش الان نیست ولی بگیم کنترلشو داشته باشه، زمینشو داشته باشه، کوچه و خیابان تا کی میخواد این شکلی با سیرکی که هر شب راه انداختن ببره؟ بسیار ممنونم جناب بابک بهزادی عزیز، فعال و کنشگر سیاسی، و آقای توماج آریان به عنوان فعال سیاسی، دکترای علوم سیاست که با ما همراه بودید. متشکرم. تا برنامه دیگه ازتون خداحافظی میکنم. سپاسگزارم از وقتی که من دادید. زنده باشید. متشکرم. بله، ایران ما، کشور ما، وطن ما، ارث پدری ما جایی است که ما ازش حظ نشدنیم، جایی است که تجزیه ناپذیره. حالا فرق نداره مغولا میخوان بیان، آخوندا میخوان بیان، هیچ حکومتی، هیچ ایدئولوژی، هیچ گرایشی، هیچ جبهه و حزبی نمیتونه از ما بگیرش. فقط به یک دلیل، به خاطر مردمی که داخلش هستن، مردمی که 18 و 19 دی و سالهای قبل اون زمانها و تاریخهای زیادی در ذهن تک تک ما هست که وقتی صحبت از شجاعت میکنیم، صحبت از ایستادگی میکنیم، تاریخی که به ذهنمون میاد و ما 18 و 19 اینو یک بار دیگه نشون دادیم. مردمی که جونشون رو دادن برای آرمانها و اون وطنی که هممون داریم اسمشو یدک میکشیم با افتخار. بریم یه ویدیو رو نگاه کنیم از یک قهرمانی که جاودانه شد برای ما.
فرزند ایران، جان فدای وطن، امیرعلی مولایی در 3 فروردین 1386 به دنیا آمد. امیر علی مولایی جوانی از دیار جیرفت، ساکن قشم، در 18 سالگی در 18 دی ماه 1404 توسط مزدوران جمهوری اسلامی با گلوله جنگی پرپر شد و از میان خانواده، دوستان و همه عزیزانی که دوستش داشتند عاشقانه رفت. نامش در خاطر عزیزانش و مردم ایران جاودانه شد. او جوانی بود سرشار از مهر، لبریز از آرزو، آکنده از امید. قلبی داشت که برای زندگی می‌تپید. امیرعلی با چشمانی که افقهای دور دست آینده را می‌دید، هزاران رویا در سر داشت. رویای روزهای روشن‌تر برای آزادی وطن و روزهای بهتر جنگید. او همیشه برای ساختن فردایی بهتر در فکر بود. اما سرنوشت فرصت ادامه این راه را از او گرفت و در این راه جان شیرینش را داد. دفتر جوانیش زودتر از آنچه باید بسته شد، اما نامش جاودان ماند. امروز خانواده‌اش ماندند، با جای خالی فرزندی که هر گوشه خانه یاد او را زنده می کند. مادری که هنوز صدای قدم‌های پسرش را در خاطر دارد. پدری که به یاد لبخندهای او روزگار می گذراند. عزیزانی که هر صبح و هر شب با خاطرش زندگی می کنند. دوستانش در سوگ او هستند و نوشتند: کسانی را که از دست می دهی به اجبار می آموزی که با نبودنشان زندگی کنی و ادامه دهی، اما هیچگاه دلت با نبودنشان کنار نمی آید. چه تلخ از حقیقت این جمله، زیرا بعضی از آدم‌ها هرگز از زندگی ما نمی روند. شاید جسمشان در کنار ما نباشد، اما نامشان در قلب‌ها حک می شود و یادشان در خاطره ها نفس می کشد. امیرعلی رفت، اما مهربانیش نرفت. خنده هایش خاموش شد، اما انعکاس آن هنوز در ذهن دوستانش جاری است. رویاهایش ناتمام ماند، اما یاد او در دل کسانی که دوستش داشتند زنده است. مادرش گفته بود که نام پسرش کمتر شنیده شده است. از همین رو ما نام او را تکرار می کنیم: امیرعلی مولایی عزیز، تا نام او فراموش نشود، تا مردم او را بشناسند، تا بدانند جوانی 18 ساله با قلبی پر از امید و آرزو در این سرزمین زندگی می کرد. جوانی که خانواده‌اش به او افتخار می کنند و دوستانش هر روز دلتنگ او هستند. امروز از او تنها سنگی سرد بر مزارش نمانده است، بلکه یاد و نام و خاطره ماندگار پا بر جا مانده است در قلب‌های همه کسانی که او را می شناختند و شناختند و زنده خواهد ماند نام او. زمان می گذرد، فصل‌ها عوض می شوند، اما بعضی نام‌ها هرگز کهنه نمی شود. امیرعلی و تمام جاوید نام‌ها از آن نام‌هایی هستند، نام‌هایی که با اشک، عشق، دلتنگی و خاطره درآمیخته و تا همیشه در یاد عزیزانشان و همه مردم سرزمین ایران باقی خواهد ماند. یادت گرامی، خاطرت جاودان. امیرعلی عزیز، تو فراموش نخواهی شد. بله، روح شاد، نامش جاویدان و یادش گرامی، امیرعلی ملایی عزیز، اصلاح میکنم فامیلیشونو. و وقتی آدم داستانها، خب اسم و فامیلشون رو شنیدیم،
وقتی میایم داستانشون رو میشنویم، روایت داستانشون رو برامون عزیزان بازگو میکنن، میبینیم که قهرمان و قهرمانان ایران، این سرزمین، فقط برای گذشته نیستش، فقط معطوف به کتاب‌های حماسی ما و شاهنامه و کتب درسی ما نیستش. این خاک، این مرز و بوم، میلیون ها قهرمان توش جا داده شده و هر روز دارن نفس میکشن، هر روز آماده هستن. سر تعظیم فرود میاریم برای تمام جاویدنامانی که رفتن برای ایران، برای وطن و کشته شدن، به قتل رسیدن و به خانواده هاشون میگیم زندگی جریان داره، ادامه داره، اما ما هرگز فراموش نخواهیم کرد. بسیار عالی، ممنونم ازتون، قربون چشماتون بشم که یک بار دیگه، یک برنامه دیگه ما رو مشاهده کردید. با ما همراه باشید فردا شب ساعت 10 شب به وقت ایران. بدرود.